برادرها بازی 3-1 است و ای پنجم بازیه. سلیمی هم سنگش خورده برادرها. اسکور 2-0. اوید بلایت 4-0. ایشه هم خوب تو رایا. ay اوید بلایت 4-2. سنگ مستری بود برادرها. آقای سلیمی ده گینه شلی کو دیگه. سه و 4. سکور شد 6-3 برادرها. Off to say. نفری خاص پس پشت استاده بوی. اید ولد 4 و 7 برادره.
Evet belaytı. Şaşoft. Tahka çapanar. Zişama motor. Zişama motor. Çıkırtıngiz çapak. Aft masavi biradra. Ashtu aft. Ay belaytı. No aft. Evet belaytı. No. Şurada tam tarafta yiyek biraz. دیگه بازی سرشوگی میشه. Evet belaytı. بازی شد 2-3 برادرها. 3 relatif burada Duram Şaduman.
تو اینی جیبش خراب اینجی ما مرمیم زرکا در توی گوشی میکنه بچه تو باش برو بلوک اینی بشه اینی اونو تکونش بده میره این میره اونی این باید یا اونی بشه نمیشه اون زنی دیو که کمال میشه Eles fakir itu dah tiada semua orang ada busno. Skor شد 1-1 برادرها. Ori. Sanki sıcak bir sen göreceğiz. Var şey kutularım. Arbalayım start side gidiyor. Bu etçi ayağımda. Bu meyde tepeye geldi. Başka tu start bırak ana. Saya Şakir Panna dedi. Sev yak skor brother. 5-1 şut. Evet belayttı. Sev punch. Punch.
شش و پنج شد. نيروبي شريكهم هفت و پنج مسابقه. هفت و هفت. شش و شش. Haydi Hacı. Evet balattı. No. شش بلاش زیاد آدم مورده بازی بوده شادمان دو دیر زموت حساب زدی کی صد اعتراض کرد لا کرد ما در لایف تو خود میترخم یک لایف تو نکنج بازی خم لایف ما دروغ هم مگم دیگه تو کنی ما مشاهدش اشتباهش داشت از بش اما آدم که سه دنه دروغ در روز نگم زندگی ها Don't stand here. Sit down. سيدنا دروس خيرك صاري یک دفعه راست میگم مو چه زدی ویش خطرناکه دی. هشت و نو بلایشو. هشت مردم رو اعلان کرد. آی های های آزیل علی نمخور خورد خوب خیر تو مخور بازی شد 3-3 برادر 3 بازی شادمان 3 بازی لطیف بازی ادامه دیره دیگه ویدیو تو خیلی بلایش